سلام علیکم به همه اپا و خواهران عزیز، خوش آمدید به کانال من. انشالله که در هر کجای هستید خوب و تندرست باشید. امروز همراه یک نمود صبحانه آسونک برای کودکانی از 1 سال بالا تیار میکنیم. اینجا در من شیر را انداختم در کاسه آهنی. بعد از اون از همین آردی برنج فرق هم نمیکنه در چی نمود آردی برنج باشد، همین آردی برنج باشد میشد. همین 3 قاشق انداختم. همون چینی همون چیتون میبینین که خیلی چین میکنین روی همون چیز به اندازه شیرتون. من نیم کاسه شیر بود، همینقدر 3 قاشق چی انداختم. بعد همین رو کوفته یعنی شیر نوجاش اومده آرد رو می اندازیم. بعد از اون میکوبیم که حل شود و مخته شود. بعد از اون یک کم ترک نبات و اگر که بعد من هر خیلی میکنم، یکم بار نبات می اندازم، یکم بار کمتر نمک می اندازم. یک خیلی وقت دخترچه من شیرین میخورد، یک خیلی وقت باز کمتر نمکی، مقصد که مزه خودی همون شیر بریم. و بعد کمتر روغن انداختم. بعد همه خیلی میکوبیم که تگش نگیرد و کلا نشود. همه خیلی قدر میکوبیم که خیلی غوص شود. غوص بسیار هم نه، همه خیلی نرمانی کمتر غوص میشد. تمام همین که کمتر بولایش همه خیلی چی کرده جوش اومد، همه خیلی چی میکشیم، تمام میکشیم. این در همین مابین 5 منت کمتر درجه آماده میشود. بسیار چیزی با مزه هم هست، بسیار هم آسونک هم هست، خیلی هم چیزی فایده آور برای کودک است. انشالله که برای فرزندانتون تیار کنید و ما را هم دعا کنید. دوستان عزیز، اگر که ویدیو به شما معقول شده باشد لایک و پسندیده را فراموش نکنید. ما را دستگیری کنید. انشالله که روز به روز ویدیوهای بهتری می شود در این کانال. خدا یار و نگهدار شما.